GodMode راحت‌ترین روش برای دسترسی به اغلب تنظیمات سیستمی ویندوز. برای ایجاد این پنل کافیه که یه نیو فولدر درست کنیم و به جای اسمش این متنی که داخل کپشن براتون گذاشتم همون کپی پیست کنیم. می‌بینیم به شکل آیکون کنترل پنل در اومد. کلیک می‌کنیم که ببینیم داخلش چه تنظیماتی هست. از بالا نگاه کنیم دسته‌بندی شده. همه یه تنظیماتی که داخل ویندوز میتونه موجود باشه، از تنظیمات ساعت و زمان گرفته تا تنظیمات کیبورد، تنظیمات ماوس، همشون میتونیم داخل این پنل پیدا کنیم و دسترسی پیدا کنیم بهشون. میتونید کانال ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو بزنید تا ترفندهای بیشتری آشنا بشید. خب به عنوان مثال من میتونم تنظیمات ماوس رو باز کنم اینجا و هر تنظیمات دلخواهی خواستم انجام بدم و تغییرات مورد نظرم رو روش اعمال بکنم.